سلام دوستان، خوش اومدیم شهر آبعلی، مرکز دوغ، بهترین دوغ خوشمزه که میخوام براتون نشون بدم اینجا که انواع اقسام دوغای محلی و خود دوغ آبعلی هست که از کارخونش رد شدیم. الان من به شما نشون میدم که اینجا تمام این مرکزهای دوغ رو نشونتون میدم. بریم. بله، اینا دوغای محلی آبعلی هستش که خیلی خوشمزه است. اینم مال شرکت آبعلی هستش، اصلشه. این محلی ها رو خودشون درست میکنن، هر کدوم یه مزه داره. مثلا اون قرمزا فلفلیه، یه سری هستش که 40 گیاهه، یه سری هست 7 گیاهه، نعنایی داریم. بعد اینا که دوغ اصل خود شرکت آبعلیه. بعد این دوغ گوسفندی مشکی لار، مال قسمت لاره، دوغش گوسفندیه. اینم یه پیشی نازنازی اینجا داشت میو میو میکرد، گفتم ازش یک فیلم کوچولو هم بگیرم. این قرمزا فلفلیه، دوغ محلیه، توش فلفل سیاه میریزن. بعد یه سریشون هست نعنایی، این سبزا همه نعنایی هن. این هم که یه حوزه که دورش دوغا چیده شده، خیلی خوشگله. بعد میریم جلوتر میبینیم که بازم دوغای محلی اینجا هر کدوم مغازه ها هستن. یه مغازه هست به اسم ستاره شرق که توش عسل و اینام داره، تخم محلی داره، تخم مرغ محلی. بعد اینجا دوغایی رو میبینیم که گردوییه که توی این دوغا گردوهای ریز شده وجود داره ولی خیلی چربه، چون توش کره هم وجود داره. کلن مخصوص آبدو خیاره. میتونید تو این تابستون گرم برین دوغ آبعلی بگیرین. حالا همه جا دوغ آبعلی هستش ولی خب این محلیاش دیگه یه مزه عالی میدن. اونا که توشون گردوییه میتونید چیزای دیگه، خیار و کشمش و گردو هم که خودش داره اضافه کنیم با سبزی. حتی سبزی های محلی که توش وجود داره، این هم گردوییشو بگیرین هم 40 گیاهشو بگیرین، آب تو خیارش عالی میشه، عالی. یک عالمه یخ هم بریزین توش، نونم خورد کنید و بخورید، واقعا خنک میشید، خیلی عالیه. تو این تابستون واقعا میچسبه. انواع اقسامش جالبن، هر کدوم یه طعم به خصوص داره، میتونید ازش استفاده کنید. دیگه اینجا ایستگاه های آخرشه. من دیگه مغازه رو کم کم اومدم جلو، رسیدیم به این آخر که با این رنگای قشنگ این دوغا رو داریم میبینیم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، استفاده کرده باشین و از دیدن این رنگ‌های دوغ‌ها لذت برده باشین. مرسی از اینکه همراه هم بودین، تا اینجا با من اومدین. خدا نگهدارتون، تا بعد.